متاسفانه جوانان حاضره دخالت از نصیحت فرق نمیکنن. وقتی که ما نصیحت میخوایم بکنیم شونه و یا مورد دیگه خیر قبول میکنه، ما میگن که شما در زندگی ما دخالت کرده استین. اما نصیحت میخوایم کنیم جوانای حاضره، لیکن فهمیش و ها نه اونقدر نقص خوب است. بعضی جوانان هستند که آنها میخواهند که در زندگی خودشان مستقل شوند و مقابل این نمیبرایند پدر و مادران. با بعضی سبب‌های هستند که یعنی به خاطر که زندگی خوب گذرانند آنها یعنی به گپ زنهایشان میکنند. در اینجا سبب‌ها گوناگون شده میتوانند. به خاطر باز از همه سبب بهترینه که هستند این مستقلیت بودن خودشان هستند که میخوان مستقل شوند آنها در زندگی. باز جوانای حاضره چی گفته میشه؟ یکون چی میگه جنگ جنجال دا میخیزن. پیشتره یک کلون چی میگه سر خام میکرده ایدیم کور بار میشده. آوازی چی؟ همش فقط خورده گشته سر لباس کرده. همین که کوره است. جوانا دا دیگه چی گفته میشه؟ خداوند انصاف شونته. Некоторые говорят то, что там родители против, до زندگی ما خوش میشن. یکمش پدر و مادر هیچ وقت بدی را نمیخواد به فرزندای خودش. انا دیمش خیلی خشتمان حق داره. مثال خیلی جنگ میکنه زندگی پستی و بلندی داره. خشتمانش ده هنگاب مثال نگاد تکجنی پیدایت گفتی گپا. مقصد باید حق دارن و یا باید امید فرزند کلون کردیم. پگم مثال باز اندور شد باید عدل زندگی کنه. خیلی نمیشه. اگه دخلات میگیرم فرزندو را غم میتونم سوچ میکنم. همین سببش در چیه که مثلا که کلی قطعی خشتمان ساز نمیگیره، خشتمان قطعی کلین. من گفتم دخلات نکنین و گفتن که برای توبت لیچن یا غیر از خود میشود سرشته دیگه شبگی مثلا این خیلی کردن نکار نیست. خدمت مثلا چند دختر دارد مثلا در کار نیست هم کار. چیکار کنه؟ آدم باید خیلی نمیشه. پدر مادر همه بفهمند. همین تلفن‌های موبیلی هم خشیدگی هم فرزندو. مثال اول تلفن نبود وقتای مادر گپی مادر و پدر میگرفتیم یکم نامعقولی نمیکردیم. بازی دیگه تلفن ها برو اومده هر کاری که خواهند فرزندو میکنن. این دخالت به اون معنی میگیم که فرزند بهره نشود. دخالت میکنید اگر با فرزند خوب باشه چی جدا باشه چی قطعی پدر و مادر یکم پرابلم وای ندارد، گندگی ندارد. پدر و مادر این وقت برای فرزند نمیخواد گندگی کنه یا دغدغه اگه کاری بدی خوبی بوده دخالت کنه که نکنه میکنه کاری بعدش دخالت میکنی که فرزند باید بیراه نشود یک